بهش بگو آخه قاسمی مشنگ که تالا تو واسه ما چیز فهم شدی. آیه دکتر خواهش میکنم برنامه میخواد شروع شه. خونه خودتو کثیف نکن بابا. برای یک چیز بی ارزش که اینجوری خودشو کثیف نمیکنم میخواد برنامه شروع بشه. آیه دکتر برنامه بی خود میکنه میخواد شروع بشه. وقتی که من خونم کثیفه نیست. آیه دکتر اعصابم خط خطی میکنن. باشه سگ خور قاسمی روشن کن بریم ببینیم چه کار میکنی. چه عجب. درد بی درمون خجالت بکش. تو چرا از جون سیر شدی؟ چرا میخوای آخری برنامه عمرت باشه اینجوری؟ خودتون گفتین روشن کنم. من چراغا رو گفتم روشن کن. موتور دیزلی سنگی رو که باتری قلمی روشن نمیکنه. اگه بخواد روشن بشه اینجوری روشن بکنه. برنامه رو حالا شروع کن. دلم به درد میاد آیه دکتر. این مقام عظما چقدر تنها. بالاخره بعد از 90 بوقی یه حرف درست و درمون از تو در اومد. البته نمیدونم خودت چقدر فهمیدی ولی مقام عظما در میون جمع تنهاست. اینو بهش میگم پارادوکس فلسفی استراتژیکی. آیه دکتر روشن نشدم بیشتر توضیح بدید. آفرین. چون من میدونم آخر توضیحاتم هم روشن نمیشی همین اول کار تلاش خودم رو برای روشن ترنت بکنم. این مالا روشن شدنت. اما پارادوکس تنهایی در جمع مقام عظما. سوال میکنم شلوار جمع یا مفرده؟ شلوار مفرد. کشکی نندازی که همینجوری. شلوار خودش مفرده ولی پاچه هاش جمع هستن. این مقام عظما. مقام عظما رو کت شلوار کهنه. چقدر بدبخت و فلک زده شده که یه آدم دوزاری یه پولی به قول سردار قاسمی تاپالای بادمجون تلخ برش تاخچه بالا میذاره. آیه دکتر من البته استراتژی حالیمه. من مثل سردار قاسمی هرچی از دهنم در میاد به آقا محمود نمیگم ولی واقعا خریت کرد. مرزهای حماقت رو رد کرد. همچین گلاب زد به سرورش مقام عظما که هم خودش کشت هم مقام عظما رو دقمه کرد. تو مثل مناقشه نیست ولی میگن گوساله با باباش دعوا شد قهر کرد رفت سر خیابون گفت تاکسی در بس کشتارگاه. ناکس میرم ضربه مثل که بدجور تو رو ناکار کرده. جای خودتو گم کردی. خجالت بکش. اون از ضربه زدن به من که اصلا تعادل استراتژیکی منطقه رو میخواستی به چرخونی. اینم از جفت پا رفتن تو شکم آق محمود. جفت پا نمیرم آقای دکتر. اول با چپ میرم. این بدبخت بیچاره که تقاضاشو پس داده یه هفته زیر سرم بوده 11 روز آفساید بوده توی نشستای دولت شرکت میکرده. بعد تو به چه حقی به مقام عظما فوش میدی این وسط؟ آیه دکتر روز روشن تهمت میزنین. من کجا به مقام عظما فوش دادم؟ شلوغش نکن. تو به پسر معنوی مقام عظما گفتی گوساله. دیگه چطوری میخواستی به خود مقام عظما بگی گاو؟ رود نمیشد بگی. نمیخواستم جسارت کنم آیه دکتر ولی آقا محمود با این غلطی که کرده واقعا گوساله است. البته دلیل نمیشه که زبونم لال مقام عظما گاو باشه. البته گاوم اباحت خاص خودشو داره. مرحوم اموی همیشه میفرمودن که از گاو خیلی بترس چون عقل نداره ولی شاخ داره. درسته. ببخشید که مثل مگس پریدم تو دیگه استراتژیکی که شما بار گذاشته بودین. اشکالی نداره. ممکنه فکر بکنی که انصاف نیست که کنار گل سرخ یه خار بیمقداری نشسته باشه ولی اگه بخوای نصفه پر لیوان رو نگاه بکنی باید بگی خدا رو شکر که کنار این خار بیمقدار یه گل سرخ قشنگ استراتژیکی نشسته. آیه دکتر به نظر من همه رو نباید با یه چوب روند و همه رو نباید با یه چوب زد. ممکنه رحیم مشنگی خیلی مشنگ باشه. ممکنه حتی آقا محمود هم بپذیرم که به قول سردار قاسمی از اون چیزا باشن که وسط شهرداری افتاده بودن ولی جوان فکر که دیگه با دفاع از مقام عظما در مورد آقا محمود صحبت فرق میکنه. همشون مسافر یه تاکسی هست. مرحوم اموی همیشه میفرمودن بزن با خود و رزم کتم. بله میفرمودن که طرف سوار تاکسی بود مسافر اول پیاده شد در رو محکم بست. راننده بهش گفت خر بیشعور. یک کم بدتر مسافر دوم پیاده شد دوباره در رو محکم کوبید. راننده گفت خر بیشعور. نوبت این بابا رسید با دقت آروم آهسته در رو بست. دید راننده داره نگاش میکنه. برگشت گفت چیه؟ خر باشعور ندیدی؟ روشن شد یا همچی مثل در تاکسی بکوبمت که چپ بشه دیگه باز نشی. آیه دکتر بزن بادر وقتی مقام عظما فهمیدن که آقازاده منظورم آقا محموده
کارگرده خوب نبود که یه جوری قضیه رو ماسمالی میکردن و تو بوخ نمیکردن. آدم حس میکنه که بعد از کنار زدن رفسنجانی مقام عظما از سایه خودشون هم میترسن. اتفاقا مقام عظما این وسط نشون دادن که چقدر استراتژیکی به مسائل نگاه میکنن. مقام عظما چیزایی میبینن که 7 جد آق محمود نمیتونه ببینه. خطر اصلی رو از بیرون میبینن. ولی یه شوتی ممکنه فکر بکنه که دعوا بین آق محمود و رئی مشنگی و جوانفکر و 4 تا از چیزای اینجوری با مقام عظماست. مرحوم عوضی همیشه میفهمودن بزن بهادر عرض میکردم بله میفهمودن که 4 نفر میخواستن کرایه تاکسی ندن، با همدیگه قرار گذاشتن نزدیک محلی که میخواستن برسن تاکسی که ترمز کرد همزمان 4 تایی در رو باز کردن شروع کردن به دویدن. حالا ندو کی بدو رسیدن به یه ساختمان تاریک. اون توی خوده که دویدن به همدیگه گفتن راستی راننده تاکسی چی شد؟ یه صدایی تو تاریکی اومد گفت راننده تاکسی منم، خدا لعنتتون بکنه. خب به منم بگین چی بود؟ بمب بود؟ تیراندازی بود؟ چی بود که هممون شروع کردیم به دویدن؟ روشن شد یا همچین بزنم که این راننده تاکسی بوده تو تاریکی. آیه دکتر الان که گفتین خطر بیرون رو فهمیدم. اون ساختمان تاریک کجاست؟ منم برم تو. بیشی سر جاد مگه خودم اینطوریم؟ سوراخ موش اگه یک مونده باشه جای خودم. آیه دکتر منم ببند به دنبه زیاد جانا میگیرم. یعنی فقط توی شلوغی یارو رو برای عید کارپستال بخره. گفت یه کارپستالی دارین که روش نوشته باشه تقدیم به تنها دوست عزیزم؟ گفتم بله. شوته گفتش که 14 تا از این کارت بدید. 140 نفر به تو سپردن که سوراخ موش براشون جور کنم. تو فکر کردی فکر کردی نوبرش آوردی؟ خواهش می‌کنم منم ندارم. سوراخ موش یکی ببر منم بخورم.